بدان بارگاه باشه، چی مردم، چی دولت و چی طالبان نجس. ما هستیم، هیچ وقت تسلیم نمیشیم. از راه دور کشور ما را حمایت میکنیم، از راه دور زنای ما را حمایت میکنیم، از راه دور دخترای ما را حمایت میکنیم. امروز دولت ما بی غیرت شده، امروز دولت ما وطن ما را فروخته، مگر ما آرام نمیشیم. امید هر روز میرسه که پرچم نجستان از کشور ما پایین کنیم و پس پرچم سیرنگ خود ما را بالا کنیم. باز ببینه که اگر مو روز آمد، یعنی مردا خو بی غیرت برآمدن، مردا خو لچک برآمدن، کودری برآمدن، کلشان کشور اعلان کردن از چوکیدارا شد دولت مردای خود گرفته تا 4 تهرامی و لچکی که از طیاره گرفت رفت و آبروی ما در کل دنیا برد. شرط کنه زنای تا نبانه، دخترای تا نبانه که طالب بلوچتون بگیره بره با شما بشینی قرار و بره سمت طیاره میرفته ارگ، نمیمونده که ارگ طالب بگیره ارگ نشینا را از زمین به آسمان میز. مردم افغانستان دلتان نسوزه، زنای افغانستان، دخترای افغانستان دلتان نسوزه به این 4 تا لچکی که از هواپیما پایین افتادن و مردار شدن. اینا اگه غیرت داشتن، اینا اگه همت داشتن، اینا نمیرفتن که از چرخهای هواپیما زن و بچه خودشان بانن، خوار مادر خودشان بانن که طالبا برن بکنن، یا استاد میشدن مردانه شرافتمندانه از کشور خودشان دفاع میکردن. اگه دولت فروخته بود مردم نمیفروخت، اگه دولت فروخته بود، اگه ارتش فروخته بود مردان نمیفروختن. مردا چی ندارن، مردا استاد میشدن و جایی که از طیاره مثل مترسک باره که مسخره کل دنیا شدیم از اون مردار شوند میفتن از کشورشان دفاع میکنن. فرار میکنه که زنا و دخترایتان ببرن. چطور میتونی سر بالا کنه؟ چطور میتونی که ببینه که دو زن و دخترتان میبره شما هنوز نفس میکشی؟ ننگ بر شما، ننگ بر شما. من به عنوان یک دختر و به عنوان یک زن واقعا اصلا حالم به هم میخوره. اینجا ثابت کرد دنیا کو طالب لعنتی وحشی، دشمن دانش و دشمن و زن. برای تو میگویم، برای تو طالب پرست میگویم، برای تو نجس، برای تو چوچو پاکستان، روسیه و چین و قطر میگویم. اگر 1000 سال در کشورم حکومت کنی با اون پرچم کثیف نجس، پرچمتان ما قبول نداریم. اگر مردم امروز چیز نمیگوید به خاطر که از شما وحشیان میترسن، به خاطر که افکار بیشتر مردای افغان مثل شما طالبا کثیف است. مگر در این وسط فقط یک زن افغان است که رنج میبره، فقط دختر افغان است که به تاراج میره، به غنیمت جنگی برده میشه. توف به ذاتتان، لعنت برتان. روز خاک رسید پرچم کثیفتان رو پایین کنیم و پرچم سیرنگ خود ما را پس و بالا بزنیم.